گنجینه امودریا. خزینه امودریا یک گنجینه بی‌بهای است که عبارت از جواهرات گوناگون طلا، سکه ها، لوازمات آرایشی، هیکلچه ها، تندیس هاست که تاریخ آنها را به عصرهای 4 تا 3 میلادی منسوب می دانند. در مورد گنجینه امودریا یا گنجینه وحش اندیشه ها گوناگون صدا می دهند. یکی آن را همچون انعام های معبد آکس، یکی از عبادتگاه مشهور آیین زردشتی و یونان و باختری در شهر باستانی تخت سنگین می دانند. دیگران این گنجینه را همچون خزائن حاکمان و معبدان می حسابند. اما در هر صورت مهمیت و ارزشمندی این گنجینه بزرگ پهلوی دیگری آن است. این هم سبک نگاریش، ساخت و ساز و نقش و نگار و نوشتجات در نگاره های آن بوده، چرا که این پهلوی مسئله در افشای تاریخ پرغناوت مردم تاجیک و هنروری و هنرمندی گذشتگان ما راه ناروشن تاریخ را بیان نموده، عنعنه و عادت، رسم و آیین، لباس پوشی، چهره شناسی، زرگری و هنرآفری مردم تاجیک را بازگویی می کند. باختر قدیم از کهن‌ترین سرزمین تاجیکان است. آن سرآمد فرهنگ یونانی و باختری است. سرزمینی مردمی بومی آریایی یعنی تاجیکان است. اینجا مردمانی صاحب علم و صاحب هنر زندگی می کردند و محض همین مردمی هنرآفر بودند که فرهنگ‌های بیگانه که در نتیجه کشورکشایی‌های ابرقدرت‌ها به بالای مردم تحویل می گردید، آن را آب و رنگی مردمی و ملی می بخشیدند. زمانی هخامنشی ها باختر از سطرب های والا و بزرگ و برگزیده هخامنشی ها بود. بعد روی قدرت آمدن اسکندر مقدونی و پیروزی های او به داریوش سوم، فرمانروایی سرتاسری مرزهای هخامنشیان به دست یونانیان و مقدونی ها افتادند. با مرگ اسکندر در سال 323 پیش از میلاد، امپراتوری مقدونی ها به چند قسمت پاره و بین سرداران او تقسیم گردید. مرزهای این دولت در بین سالهای 180 پیش از میلاد به اوج گستردگی رسیده است. در این دوره آمیزش یافتن فرهنگ یونان با آیین‌های کهن چون زردشت و هندو و بودا سبب آفرینش جلوه‌های تازه از هنر گشت که امروز بیشتر از این دستاوردها در آثارخانه‌های جهان محفوظند و از دوره شکوفایی زمان یونان و باختری‌ها برای ما درک می‌دهند. گنجینه امودریا طبق تحقیق تا به امروز انجام رسیده از سکه‌های گوناگون از جمله از سکه‌های هخامنشی، یونانی، یونان و باختری و کوشانی عبارت می باشد که در ترکیب گنجینه امودریا به قول زیاده از 1500 به قول تا 5000 سکه وجود داشته بوده است. اما موجود بودن 5000 سکه در گنجینه امودریا چندان مثلا با اعتماد نیست. 1500 سکه این یک سخنی با دلیل است. علاوه بر سکه ها در اینجا از همه بهتر و بیشتر نمونه های زرگری دوران هخامنشی ها موجود بوده است که این اشیای زرین زمان هخامنشی ها در اینجا عبارت است از همه مشهورترش یک فایتون زرین است. چند مردی که در فایتون تصویر شده است، سیمای آنها، پوشاک آنها اینا منسوب هستند به زمان هخامنشی ها. تخت سنگین شهری است بازمانده از شهری باستانی که در پیوندگاه رود وحش و پنج جای گرفته است.
бино ба сарчашмаҳо мардуми таҳҷоӣ ба руди хурӯшони вахш арҷ мегузоштанд ва аз ин рӯ ниёишгоҳе барои эзадруди вахш дар ин шаҳр бунёд карда буданд. зикр меравад ки гӯё корвониён ва тоҷироне ки аз он сӯи ому ба ин сӯи ому руди сархуши вахшро сиҳату комил мегузаштанд, барои сипосмандӣ ба ниёишгоҳи вахш маъбади окс назрҳои гаронарзиш мекарданд ва тавре қаблтар зикр рафт, гӯё ҷавоҳироти бозёфт гардида ба номи хазинаи Амударё назршудаҳои ҳамин маъбад аст. дар бораи ҷои ёфти ганҷинаи Амударё, яъне ки аз кадом ёдгорӣ кашф шудани онҳо, дар байни муҳаққиқон албатта ихтилофи назар аст, вале аксари муҳаққиқон бар ин хулоса омаданд ки ганҷинаи Амударё аз ёдгории тахти сангин, аз аниқтараш аз маъбаде ки дар ҳамин ёдгории тахти сангин масалан як замоне сохта шуда буд, аз ҳамин маъбад ёфт шудааст ва мо медонем ки маъбад ашёе ки хеле муҳим аст ва аз ҳунари заргарӣ дар сатҳи олии ҳахоманишиҳо шаҳодат медиҳад, ин як ритонест ки дар шакли моҳӣ сохта шудааст ва ин ритони зарин пеш аз ҳама аз анамун завқи баланди заргарони ниёгони мо бохтари қадим дар замони ҳахоманишиҳо дар асрҳои 6 пеш аз миллод, 5 пеш аз миллод гувоҳӣ медиҳанд.
که در ما زر و زیور میگویند. در اینجا ما دستبانه‌های گوناگون را مشاهده میکنیم که اینها نه تنها یک دستبانه خشکخالی است، بلکه دستبانه است که در آنجا ما مثلا تصویری میبینیم که در شکل آخر این دستبانه‌ها به شکل مار ساخته شدند، یا که ما انگشتری را میبینیم که انگشتری کتیبه دارد و در این انگشتری تصویر شعر حکاکی شده است. دستبانه‌ها و خود انگشتری‌هایی که در ترکیب خزینه امودریا ساخته شدند، اینا پیش از همه با سبک باختری ساخته شده‌اند. اما کهن‌ترین آثار معروف در گنجینه وخش غلاف زرین شمشیری است که با کمک روزنه‌های کوچک برای چرم دوخته می‌شد. این نوع آماده ساختن غلاف شمشیر از هنر والای گذشتگان تاجیک درک می‌دهد. در این مجموعه شماره از مهرها نیز وجود دارد که بیانگر برتری هخامنشیان بر رقیبانشان را نشان می‌دهند. مهرهای ستون مانند نوآوری مردم ورارود قدیم را بازگویی می‌کنند. پیاله و جام‌های گنجینه وخش شباهت فراوانی به سنگ‌نگاره‌های کاخ‌های آریایی دارند. پولکچه‌های زرین شاهماهی بازگوی هنری چیره‌دستانی است که بیشتر از 2400 سال پیشتر اندیشه و دانشی خیلی بلند هنری و ایجادی داشتند و نتیجه عقل و شعور، دانش و بدیعیت ایجادی خود را در قالب هنری خوب برای امروزیان به یادگار گذاشتند. گردونه وخش در میان گنجینه امودریا چون خورشید می درخشد. آفرینش این جنگ افزار چرخ‌های بزرگ را در نبردها پدید آورد و به نماد نیرومندی و قدرت و ایجادکاری مبدل گردید. تحقیقات معاصر که در آن واسطه‌های خیلی رقم یکمی تکنولوژی استفاده شدند، نشان داد که اشیای خزینه امودریا اصلا در حدود باختر ساخته شده است. البته این معنای را ندارد که یگام اشیا از خارج باختر آورده نشده است، ولی برای ما مهم همین است که اکثر اشیای خزینه امودریا در باختر در قلمرو هخامنشی‌ها از جانب هنرمندان باختری آفریده شده. اشیای طلایی کشف شده بود که این اشیای طلایی قسمش حالا در آثارخانه ملی تاجیکستان محفوظ است
و این یک دلیل است که گنجینه امودریا تنها گنجینه نیست که در آن اشیای طلایی کشف شده بود. امروز تعدادی از بسیار و اندک از این شاهکاری های هنر در آثارخانه های جهان نگهداری می شوند. از جمله چندی از این آثار پرارزش تاریخی در آثارخانه ملی تاجیکستان در یک گوشه نمایشی علاهیده به تماشا گذاشته شده است. قسمت زیادی از این نگاره ها کار کرد شده و چندی از آنها اصلی می باشند که از آثارخانه بریتانیای کبیر به آثارخانه ملی تاجیکستان وارد گردیدند. گنجینه وخش گواهی روشنی است که نیاگان سرزمین مادری ما دارای پیوندهای فرهنگی بیشماری بودند و نازکی و نفاست، زیبایی و ایجاد این دردانه های ناتکراری گنجینه امودریا با این همه ظریفی و نزاکت از خرد، دانش، افکاری بلند ایجادی همچنین سلیقه خوبی گذشتگان تاجیک را در درازای دوری تاریخ برای امروزیان و آیندگان بیان و اثبات می نماید.